آیین‌های مقدس معنای جدیدی پیدا می‌کنند وقتی که راهبه‌ها و نجیب زادگان بازی‌های پنهانی خود را آغاز می‌کنند. فیلم با فرار لورنزو، یک قمارباز، از دست افراد جینو آغاز می‌شود. پس از آن که لورنزو در یک بازی جینو را شکست می‌دهد، همپیمان جینو که حاضر به پذیرش شکست نیست، اکنون به دنبال جان لورنزو است. لورنزو با زحمت فرار می‌کند. روز بعد دوستانش او را تشویق می‌کنند که شهر را ترک کند و هشدار می‌دهند که افراد جینو تا زمانی که او را نکشند دست از سرش بر نمی‌دارند. لورنزو توصیه آنها را می‌پذیرد و با اسب از شهر می‌گریزد. در همین حین ما با پیا، شاهزاده شهر که در ازای از دست دادن والدینش بر اثر طاعون است، آشنا می‌شویم. جربینو پیشنهاد می‌دهد که از پیا مراقبت کند، اما او به جربینو اطلاع می‌دهد که به زودی قرار است با شاهزاده زینس از روسیه ازدواج کند. جینو به دروغ ادعا می‌کند که پدر پیا به او بدهکار بوده و برای پرداخت بدهی‌هایش همه چیز را به وثیقه گذاشته است. پدرت برای پرداخت بدهی‌هایش از من پول قرض گرفته و این خانه و سایر اموالش را به عنوان ضمانت گذاشته است. جینو ادعا می‌کند که اکنون تمام اموال پدر پیا متعلق به اوست و تنها راه خلاص شدن از بدهی‌ها ازدواج با اوست. پیا که عمیقاً ناراحت است، بدون پاسخ دادن از آنجا می رود. در همین حین افراد جینو هنوز به دنبال لورنزو هستند. او با مخفی شدن در یک درخت آنها را فریب می دهد، اما شاخه می شکند و باعث می شود که او بیهوش به زمین بیفتد. گروهی از راهبه‌ها که از آنجا عبور می کردند او را پیدا کرده و به کلیسای خود می برند. شیفته ظاهرش شدند و او را می بوسند و فکر می کنند که او بیخبر و ناتوان از واکنش نشان دادن است. چه مرد زیبا و قوی! آنها از وضعیت ظاهری او سوء استفاده می کنند. اما زمانی که مادرشان از لورنزو سوال می کند، راهبه‌ها او را به عنوان باغبان کر و لال خود معرفی می کنند. لورنزو این صحبت‌ها را می شنود و تصمیم می گیرد که برای فرار از دست افراد جینو پنهان بماند. مدتی بعد، در حالی که لورنزو در حال استحمام است، دو راهبه وارد می شوند و با او صمیمی می شوند. در همین حال دوستان پیا به او توصیه می کنند که برای دوری از جربینو خود را به شکل راهبه‌ای در کلیسای نزدیک درآورد و تا زمانی که شاهزاده زینس برای ازدواجشان برسد در آنجا بماند. پیا این نقشه را دنبال کرده و خود را مبدل می سازد و به کلیسا می رود، جایی که لورنزو را می بیند. کنجکاو می شود و از راهبه‌ها درباره او سوال می کند. آنها او را به عنوان باغبان معرفی می کنند. آن مرد کیست؟ او باغبان ماست و میگویند که او کر و لال هم هست. پیا مجذوب او می شود و او را از نزدیک زیر نظر می گیرد. لورنزو در همین حین با یکی از راهبه‌ها در بوته‌ها برای صمیمیت پنهان می شود، بدون اینکه متوجه شود پیا شاهد این صحنه است. چند روز بعد شاهزاده زینس به قصر پیا می آید، اما با جینو روبرو می شود که به او می گوید به روسیه بازگردد زیرا پیا با او ازدواج خواهد کرد. شاهزاده زینس که عصبانی است می رود، اما از یکی از خدمتکاران می شنود که پیا در کلیسای نزدیکی در قالب راهب پنهان شده است. او در امنیت و سلامت است و فارغ از هرچه شنیده‌ای منتظر آمدنت است. این نامه به تو دستورالعمل‌هایی می‌دهد تا به ویلای او در حومه شهر برسی. او آنجا تو را برای ازدواج ملاقات خواهد کرد. زینسکو با شنیدن این موضوع به سرعت به کلیسا می رود. در این میان دو راهبه به لورنزو نزدیک می شوند و اعتراف می کنند که هرگز دست نزدند و از او می خواهند به آنها یاد بدهد. لورنزو که همیشه آماده کمک است، موافقت می کند که با آنها همراه شود. آنها او را به اتاق مادرشان می برند و او تمام روز را با مادر نیز دست می زند. با این حال پیا از این کار ناراضی است. روز بعد پیا با لورنزو روبرو می شود تا احساساتش را بیان کند. لورنزو سعی می کند نقاب او را بردارد، اما او مانع می شود و به جای آن چشمهای لورنزو را می بندد. لورنزو از این موقعیت هیجان زده می شود، اما پیا فقط او را می بوسد. او اعتراف می کند که لورنزو را دوست دارد، اما وقتی لورنزو چشم بند را بر می دارد، پیا رفته است. سپس پیا به مادر می گوید که لورنزو دروغگو است، زیرا صدای او را در باغ شنیده است که ثابت می کند او نه کر است و نه لال. مادر نزد لورنزو می رود و او را در خواب می بیند و در گوش او زمزمه می کند که قصد کشتن او را دارد. لورنزو وحشت زده می شود و فریاد می زند: خواهش می کنم نکنید. مادر که از دروغهای او عصبانی شده است، او را از کلیسا بیرون می کند. لورنزو خوشحال از اینکه می تواند صحبت کند، می گوید: معجزه، من می توانم صحبت کنم. پس از آن پیا نیز کلیسا را ترک می کند و به قصر خود باز می گردد.
لورنزو از او خواهش می‌کند که او را همراهی کند و توضیح می‌دهد که جای دیگری برای رفتن ندارد. پیا با خوشحالی قبول می‌کند، زیرا او امیدوار بود که لورنزو نیز با او همراه شود. بعدها شاهزاده زینکا به کلیسا نزدیک می شود و یک راهبه به نام ملیسا را در حال استحمام می بیند. زینکا به او می گوید که او شاهزاده روس است و آمده تا با شاهزاده خانم پیا ازدواج کند. او درباره محل اقامت پیا می پرسد، اما راهبه او را فریب می دهد و ادعا می کند که خودش پیا است. زینکا خوشحال او را در آغوش می گیرد و می گوید تو پومپا آناستازیا هستی؟ عروس آینده من. آیا این درست نیست؟ او جواب می دهد نه، من یک افسونگر هستم و تو به ندای من پاسخ دادی. پیا و لورنزو به شهر می رسند و پیا از لورنزو دعوت می کند که چند روز در خانه‌اش بماند و می گوید صبر کن لورنزو، می توانی کمی بیشتر بمانی. در طول شام لورنزو اعتراف می کند که عاشق راهبه‌ای شده که او را در کلیسا بوسید، هرچند چهره او را ندیده است و آرزو دارد با او ازدواج کند. پیا هویت خود را پنهان نگه می دارد و نمی گوید که همان راهبه است. در همین حال گاربینو وارد می شود و از دیدن لورنزو با پیا خشمگین شده و به او حمله می کند. در حالی که در آستانه کشتن لورنزو است، پیا مداخله می کند و پیشنهاد می دهد با گاربینو ازدواج کند به شرطی که جان لورنزو را ببخشد. گاربینو قبول می کند و لورنزو را به زندان می اندازد. روز بعد پیا به گاربینو می گوید لورنزو را آزاد کن و می توانی از کشیش بخواهی که همین حالا با من ازدواج کنی. گاربینو با وجود عصبانیتش شرایط او را میپذیرد. لورنزو از زندان آزاد می شود و پیا از او می خواهد که به دنبال عشق واقعیش برود. اما مردان گینو که وظیفه داشتند لورنزو را از شهر بیرون ببرند، ناگهان به او حمله می کنند و لورنزو مجبور می شود از خود دفاع کند و منجر به کشته شدن آنها می شود. لورنزو مصمم به نجات پیا به شهر برمیگردد. در حالی که مراسم عروسی پیا و گینو آغاز می شود، زینکا ناگهان وارد می شود و اعلام می کند که پیا حقاً متعلق به اوست و او با او ازدواج خواهد کرد. درگیری آغاز می شود، زینکا به گاربینو و افرادش حمله می کند. لورنزو نیز می رسد و نبرد شدت می گیرد. گاربینو پیا را تعقیب می کند، اما با زینکا روبرو می شود و این منجر به دوئل بین آنها می شود. زینکا گاربینو را شکست می دهد و نزدیک است که او را بکشد، اما لورنزو مداخله می کند و اصرار دارد که گاربینو باید توسط او شکست بخورد. گاربینو در بالای یک چاه مبارزه می کند، اما لورنزو او را شکست می دهد و او را به داخل چاه می اندازد که منجر به مرگ او می شود. زینکا به پیا پیشنهاد ازدواج می دهد، اما او نمی پذیرد و می گوید کنت زینسکی، تو یکی از شجاع‌ترین و خوش‌چهره‌ترین مردانی هستی که تا به حال ملاقات کردم. بله، میدانم، اما نمیتوانم با تو ازدواج کنم. زینکا که گیج شده است، درباره روز قبل سوال می کند. پیا بی خبر از اینکه منظور او چیست، نقابش را برمی‌دارد و آشکار می شود که او کسی نیست که زینکا عاشقش شده بود. ملیسا ظاهر می شود و زینکا او را می شناسد، احساساتش را ابراز می کند و او را می بوسد. پیا نمی تواند لورنزو را پیدا کند، چرا که او در حال تور کردن است. پیا با عجله بیرون می دود و اعتراف می کند تو قلب من را دزدیده ای. من عاشق تو هستم. لورنزو این را نمیپذیرد و میگوید قلبش متعلق به راهبه‌ای است که او را در کلیسا بوسیده بود. پیا از او میخواهد چشمهایش را ببندد و او را میبوسد که باعث می شود لورنزو متوجه شود پیا عشق واقعی او است. فیلم با این لحظه گرم و دلنشین به پایان می رسد.